ویرچوال پروداکشن چیه و اینکه من دقیقاً دارم چی کار میکنم. خیلی هاتون این سوال از من پرسیدین که آقا ویرچوال پروداکشن چیه، تو دقیقاً داری چی کار میکنی و هرچی من توضیح دادم خدا رو شد نفهمیدیم که چی گفتم که نفهمیدیم. اومدم تصمیم گرفتم یه ویدیو براتون بگیرم و یه توضیحات کاملی بدم در این مورد، چون که بعداً هم تصمیم دارم که آموزشش رو بذارم، این که اصلا چطوریه این مراحلش کلاً. گفتم که بهترین راه اینه که اینطوری براتون توضیح بدم، شاید بهتر متوجه بشید که چی هست. آقا ویرچوال پروداکشن یا تولید مجازی در صنعت فیلمسازی یعنی اینکه شما مثلا یه فیلمی میخواید بسازی، خب برای این فیلم شما نیاز به گروه تولید داری. گروه تولید چیکار میکنه؟ میاد برای شما، حالا نمیدونم، کستتو میبنده، لوکیشناتو پیدا میکنه، با اعضای گروه، یعنی در واقع گروه رو براتون میبنده. حالا کاری که ما میکنیم ویرچوال پروداکشن، میایم در واقع اون بخش مربوط به لوکیشن، اون بخشی که مربوط به لوکیشن میشه رو ما هندل میکنیم. چطوری؟ ببین روش‌های مختلفی داره. چیزی که من دارم انجام میدم بهش میگیم Extended Reality یا XR. در واقع با LED والیوم کار میکنه. شما یه LED والیوم داری توی یه استودیو که توی اون LED والیوم شما اون لوکیشنی که مد نظرت رو از قبل توی نرم افزار آنریل انجین ساختی و اونو به صورت زنده و ریل تایم پخش میکنی توی اون LED با اینتگریت کامل، یعنی با تمام تعامل و ارتباط کامل با دوربین و حرکت دوربین و هر چیزی که بگی به صورت زنده انجام میشه و فقط یه تصویر اونجا نیست. بچه‌ها این اشتباه نکنید، یعنی اون چیزی که شما توی اون LED دارید میبینید، بعضی آخه فکر میکنن که اون یه عکسه، یه ویدیوه و یه چیزیه که داره پخش میشه. نه، اون ریل تایم رندرینگه. ببین قبلا اینجوری بود که مثلا یه گرین اسکرین میگرفتی و با گرین اسکرین رو مارک میزدی میدادی دست CGI آرتیست، CGI آرتیست میومد اینو ترک میکرد و اون چیزی که حالا مد نظرشون بود و میومدن با 1001 نرم افزار و بعد حالا رندرهای سنگین و اینو مینداختن اون پشت که در واقع کار رو انجام بدن. حالا الان با ویرچوال پروداکشن و در واقع اکستندد ریالیتی با کمک LED والیوم این اتفاق افتاده که شما نیازی به این کارا نداری و به صورت زنده اون فضای CGI که بعدن قراره حالا آرتیست با 1001 بدقولی، خود من یکی از نمونه هاش میخوام تحویل بدین، اینو به صورت زنده میگیری. آقا در نظر شما یه فیلم داری، مثلا میگیم یه فیلم کوتاه، یه فیلم کوتاه داری که این فیلم کوتاه مثلا 4 تا لوکیشن مختلف، یه دریا داره، یه مثلا فضای بنای تاریخی داره، مثلا تخت جمشید داره، یک فضای دیگه ای داره، مثلا میرم مثلا ربطی نداره ولی خب کل یه فضای مثلا کلاب داره، یه لوکیشن دیگه هم داره، مثلا یه خونه، یه قصر، مثلا ویلا. خب باید چی کار کنی در واقعیت؟ باید بلند شی بری، یعنی در واقع اون پروداکشن باید برای تو چیکار؟ باید بیاد همه اینا رو بره رنت کنه، آفیش کنه، روزاشو تعیین کنه. حالا دریا کجاست؟ شمال یا جنوب؟ اصلا میخوای تخت جمشید بگیری، خب تخت جمشید که به این راحتی نمیتونی بدون برداری، اصلا به این اصلا شاید هم مثلا نتونی هیچ وقت. این فضا رو در نظر بگیر که خونه داری که مثلا حالا هر جای شهر میخواد باشه، یه خونه خیلی شیک، قصری، ویلا تور و مثلا یه کلاب. خب الان اینا رو اگه بخوای بری فیلم برداری کنی حداقلش 4 روز نیاز داری برای اینکه این 4 تا لوکیشن رو بتونی فیلم برداری. در بهترین حالت 4 روز کل کست، تیم، بازیگرا، همه عوامل باید بلندشن برن سر صحنه، باید بلندشن برن مثلا کل عوامل رو با برداری ببری، حالا یا تعدادیش که لازم برداری ببری شمال یا جنوب، بعد با کل عوامل برداری ببری تخت جمشید که 100% نمیتونی یا این که باید بعد کل عوامل رو ببری خونه و جای مختلف. خب این هزینه بسیار سنگینی داره.
حالا تصور کن که شما یه استودیو داشته باشی که بتونی هر 4 تا لوکیشن رو توی همون استودیو فیلم برداری. در واقع قبلا این کار رو انجام میدادن با حالا پرده سبز و این داستانه این شکلی، ولی مشکل پرده سبز اینه که نمیتونی ببینی چی داری فیلم میگیری، اینکه نمیتونی ببینی تهش چی قراره بشه. باید یه نور پردازی بکنی، بعد بگیری ببری بدی دست آرتیست بیاد عین اونو اجرا بکنه تو اون فضای سه‌بعدی که میخواد اون پشت بسازه، و اینکه کامرا ترک کنی اون فضا تو، بعد مچ موو کنی، بعد اصلا دارم خودم صحبت کنم. تمام این اتفاقا رو تصور کن چقدر زمان بره در مرحله پست پروداکشن. ولی با ایده LED والیوم، وقتی که شما یه LED داشته باشی میتونی هر 4 تا لوکیشن تو یه روز فیلم برداری کنی و فقط تنها چیزی که بعدش میمونه اینه که شما یه اصلاح رنگ میخواد. تمام، هیچ چی دیگه نیاز نداری. کل فلسفه ویرچوال پروداکشن یا تولید مجازی همینه. به نظر من آینده فیلم سازیه و بسیار میتونه کار فیلم سازی رو راحت بکنه. یعنی شما فقط همون قضیه که گفتم رو تصور بکنید، بخوای 4 تا لوکیشن رو توی 4 جای مختلف بگیری و اصلا نمیشه. ببین یعنی هزینه رو قشنگ میتونی نصف. و آقا قصد دارم که یه ویدیو بذارم و این کلا از نظر تکنیکال این داست، از اینکه چطوری یه همچین استودیویی رو بتونیم ستاپ بکنیم و چه مراحلی رو نیاز داریم، از اولش براتون توضیح بدم تا آخرش، تا لحظه‌ای که شما اینو لانچ میکنید. و خیلی خوشحال میشم که منو فالو کنید، یوتیوبمو سابسکرایب کنید و سعی میکنم که اینا رو در واقع ویدیوها رو آماده بکنم و براتون بذارم که متوجه بشید دقیقاً چه اتفاقایی داره میفته، و سعی میکنم خیلی از مبتدی این داستان رو توضیح بدم تا کاملا ادوانس و حرفه‌ایش. توضیحات خیلی زیادی داره، خیلی مفصله این داستان. یعنی شاید من بخوام یه ویدیو بسازم، شاید مثلا یه ویدیو 5 ساعته بشه، 5-6 ساعت ویدیو بشه که کامل اینا رو بتونم براتون توضیح بدم. ولی خب این کارو نمی‌کنم، سعی می‌کنم بخشش کنم، بخشای مختلف، و همین. امیدوارم که لذتش رو ببرید.